خداوند جل جلاله در قرآن چی فرمود در باب کتاب خودش و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در احادیث ها چی فرمود. انشاءالله چند دقیقه صحبت میکنیم، بعدا نماز رو میخونیم. خداوند جل جلاله در سوره فاطر آیه 29 و 30 این سوره وحی فرمود به جبرائیل علیه السلام و جبرائیل و پیغمبر بزرگ اسلام رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این آیه مبارکه را آورد که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدكم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم. خداوند جل جلاله مدح کرد اون ذاتانی را که تلاوت قرآن میکنند و در این آیه مبارکه فرمود که ان الذين يتلون کتاب الله، حقا که به درستی که به حقیقت که انسانهایی که تلاوت قرآن میکنند، تلاوت کتاب الله تعالی را میکنند و اقام الصلاة و به پا میدارند نماز را، اون بندگان مسلمانی که تلاوت قرآن میکنن و 5 وقت نماز را به جا میارن. اگر تلاوت قرآن بکند، اگر تفسیر قرآن هم بخواند، اما تارک صلات باشد، تارک جماعت باشد، این با اون نصیب نمی شود. یعنی در دوام اون آیه که خداوند گفت یتلون کتاب الله و اقام الصلاة، تلاوت کتاب خدا را بکنن و اقام الصلاة با پا بدارن، 5 وقت نماز با پرگی با کاملی بجا بیارن و انفقوا مما رزقناهم و نفقه بدهن، صدقه بکنن از آنی که خداوند جل جلاله با اونها روزی داد. یعنی خداوند به بنده عطا میکند و حکم میکند که بنده به دیگران، به فقرا و مساکین عطا بکند. خب و انفقوا مما رزقناهم و نفقه میدهن از آنی که ما اونها را رزق دادیم. یعنی خدا به همه بندش نه، به بعضی از بندش ثروت عطا میکنه، بعد ثروت عطا کردن با او بندش باز امر میکند که به فقرا و مساکین تو هم بدی. او بنده که به فقرا و مساکین عطا میکند همه خلق اهل الله تعالی است. میگن که خلق خدا گفتگی. اگر بنده که ثروتمند باشد خلق خدا را دستگیری کند، بیچاره و فقرا و مساکین، اون شخص خداوند با او بنده ثروتش باز زیادتر عطا میکند، به شرطی که او بنده بخل نورزد. و انفقوا مما رزقناهم سرا و علانیه، که نفقه و صدقات میکند هم سری هم علانیه، هم پنهان و هم آشکارا. صدقات کردن، نفقات کردن، جوانمردی کردن 2 طریق دارد، هم پنهان است هم آشکارا. حکم شریعت همین است که صدقاتی که نافله باشد پنهانیش بهتر است. صدقه نافله را پنهان کردنش افضل است، حتی که بنده صدقه کننده نداند که به دست راستش و دست چپش از او آگاه نباشد، به طریق پنهانی صدقه را بکنند، صدقه نافله را. اما صدقه فرضی باشد، صدقه فرضی زکات است. صدقه فرضی
خب عشر است و زکات است و صدقات فطر است و اینها را آشکارا بکنن. یعنی آشکارا زکات گفته اون مالش برآورده به فقیر و مسکین بتیه تا که دیگرها هم ببینن که در قانون شریعت زکات است، زکات برآورده بتیه. این صدقه فرضی هست. واجب است عشرش از مثلا زراعت زمینش برآورده بته، از باغ و از زراعت هر چیزی که از زمین خارج میشود اون عشر دارد. 10 که او را به فقیر مسکین عطا بکنه. اگر زکات مالش عطا نکنه خدا به سر او یک بلا و مصیبت رنج میارد که صدها هزار برابر از او میدادگی را ضرر میبیند، زیان میبیند. یا زراعتی عشر زمین شنتیه خواه از باغ باشد خواه از زراعت باشد، اون هم یک مصیبت یک بلای میآید که از او برکت نمییابد. حالا هم که از 10 قابچه گندم یک قابچهش برآورده باید عشر بتی. یک قابچه که میبراری او را عشر میبراری، او را شرط نیست که برده در یک راهی دور به بیگانه بتی، او را برآورده به همسایت بتی. همسایت اگر فقیر و مسکین باشند او را برآورده به خواهر اپا اکا و دادری خودت عطا بکن. او را برآورده مثلا به خاله و تقه و عمک و عمه و به خیشتباری خودت نزدیک صدقه بکن. در این صدقه که به خیشتباری نزدیکت میکنی مضاعف ثواب میگیری. اجر ثواب چند مراتب است. در بیگانه فقط ثواب صدقه میگیری، اما در خدی و خیشتبارت عطا بکنی هم ثواب سیله رحم می شود، هم ثواب صدقه می شود، هم از گردن و واجب ساقط می شود، هم در خداوند در زراعت زمین تو فیض برکات نازل می گرداند. اما او بنده ای که عشر عطا نمیکنه، زکات عطا نمیکنه، حالیو اگر چنده که ولو بعد حینین 1 سال و 2 سال هم نه چندی هم گذشت عاقبت او کساد است. عاقبت او کساد چی است؟ کساد بانکروت شدن است. عاقبت او یک بلای میآید که بجای بعد $100 $100,000 ده میسوزه میرود. که در تجربه هر یک تایما و شما خدا نشان من داده است از بعضی بنده ها را. بچه‌شون دیده استیم خداوند ما را نشان میده، چشما بینا میبینیم میشنویم اما عمل نداریم. برای چی؟ برای که ایمان ما و شما جلا ندارد. ایمان تاریک است. اگر ایمان جلا داشته باشد اینها را ما و شما که دیدیم باید عبرت بگیریم. عشر زکات در وقت محلی خودش عطا بکنیم، حتی از اون مقدار گفتگی از زیادت برآورده بتیم که ما وقتی که جوانمردی کرده دادیم خداوند صدها برابر با ما و شما عطا میکند. خداوند گفت بعد تلاوت کردن قرآن 5 وقت نماز با کاملی به جا آوردن و از اونی که خدا گفت ما به شما رزق رساندیم شما هم پنهانی و آشکارا صدقات بکنید. اون کی گروه آدم چی گروه هستن؟ یرجون تجارتا لن تبور. اونها امید دارن به یک سودای به تجارتی که لن تبور هرگز کساد نمی شود. بعضی مثلا فیرمایی هست، بعضی مثلا که خب کورچلانی هست، بیزنسمنی هست که در سوداش حرکت زیاد میکنه بعدا کساد میشود، بانکروت میشه. با خدا سودا کردن، با خدا تجارت کردن سودای هست که هرگز خدا خودش وعده میکند که بنده کساد نمیشود، بنده بانکروت نمیشود. وقتی که با خدا سودای خود تجارت چه بکنم بنده به بنده باشد کساد میشود، چون که بنده بخیل است. خداوند قادر است، خداوند غنی هست، محتاج به هیچ کسی هیچ چیزی نیست، اما همه محتاج به ذات خداوند جل جلاله هستند، محتاج به کمکی هستند، خواه مسلمان باشد خواه کافر باشد خواه هر کسی که نباشد. یرجون تجارتا لن تبور لیوفیکم اجورکم، تا که او بنده چکار میکند؟ امید میکند که لن تبور کساد نشود و امید میکند که با پرگی اجر خود چه میگیرد؟ اجورکم و یزیدکم، با از اجر خودش زیاد میگیرد. من فضله، از فضل پروردگار. انه غفور شکور، خداوند حقا که غفور است،
آمرزگار است، مغفرت کننده است گناه بنده را، بخشنده است، شکور است که خداوند که قدردان اعمال اندک ما و شما هست. اگر ما و شما اندک عمل کنیم خدا اجری را به ما و شما عطا میکنه. مسلمان یک حصهش در دنیا عطا میکنه اجرش، 99 حصه دیگهش به آخرت میماند. اما کافر هم در دنیا اگر نیکی کند، کافر هم خیر داشته باشه، خدا در دنیا پاداش را عطا میکند و در آخرت به او چیزی نمیتن، چون که او به خدا ایمان ندارد، باور نه به آخرت دارد، نه به خدا یکتا دارد، نه به پیغمبر و نه به قرآن و نه به روز رستخیز. به همین خاطر اجر نیکی او را در دنیا عطا میکنه، مالش میته، پولش میته، منصبش میته، وقتی خوش میته، از همه شرایط دنیاوی او را بودش میکنه، اما اجرش در دنیا عطاش میکنه. اما مسلمان اکثری او را اجرش در آخرت عطا میکنه که خداوند جل جلاله غفور است و شکور است. به اعمال اندک بنده قدردان است. اعمال اندک بنده را چه خیلی قدردان است. در سوره زلزال خدا خبر داده بود که استعیذ بالله و من یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. اگر مقدار دانه خردترین مقدار یک مولکول خردترین مورچه اگر یک نیکی کنه خدا اجری رو به او عطا میکنه، اگر مقدار همو بدی هم کنه خدا پاداشی رو به او عطا میکنه، یعنی اجری رو خدا عطا میکنه. اما عمل اندک بنده را خدا قدردانی میکنه. اندک عمل کنه بنده خدا قدری رو میشناسد، بنده نمیشناسد. بنده قدر یکدیگر را نمیدونه، نیکی یکدیگر را فراموش میکنه به اندک یک تغییر یافتن. اما خداوند جل جلاله صفات او دیگر است و مثل صفت مخلوق نیست.